درود به همه دوستان عزیزم، وقتتون بخیر. فتانه هستم، به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدین. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع دستساز گل ادریس هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن گل ادریس نیاز به یه چنین مفتولی داریم. میتونین از این سوزنام استفاده کنین، ولی خب از این مفتول اگه استفاده کنین برای درست کردن وسط گل براتون راحت تره، یعنی این قسمت پرچمش میشه. رنگ مایع نیاز داریم. قالبای گل ادریس اینا هستن که خیلی بزرگن، به خاطر همین من اومدم یه تیکه مقوایی رو برداشتم و گلبرگ رو به این شکل روی این مقوا طراحی کردم و بریدم. اینا هم هستن که این قالبای وینرن که رو شیار ایجاد میشه. برگ که اینم وینر شیارای برگ رو روش ایجاد میکنه. برای درست کردن این گل مثل گل‌های دستساز دیگه نیاز به پارافین گرانول گل داریم. این گرانول گل میذاریم طریق بنماری که ذوب بشه. برای درست کردن پرچم خود گل که این هستش، این مفتولو که گفته بودم بهتون بچه‌ها، پارافین رو وقتی که آب میکنیم داخل لیوان میریزیم، یه مقدار رنگ سبز بهش اضافه میکنم، بعد ببینیم به این صورت نگه میداریم. البته باید بذارین یه مقدار دمای پارافینتون بیاد پایین. دمای پارافینتون کم شد، این لیوان به این صورت نگه میداریم. این مفتول رو به این شکل میزنیم به پارافین آب شده‌تون. نگاه کنین. حالا چند بار این کار رو تکرار میکنین تا به اون ضخامت پرچممون برسیم. بعد حواستون باشه که یه مقدار این پارافین دماش پایین بیاد. نگاه کنین. یه مقدار بمونین خودشو ببنده. وقتی که فکر کردین که دیگه این سرد شده، حالا آروم اینو بکشین به سمت بالا. به این صورت میشه. چند تا میتونین از این درست کنین و بذارین کنار تا اون گلبرگ ها رو به این وصلش کنیم. پارافین آب شده. بعد اون نخ فتیله‌ای که داشتم داخل این پارافین گذاشتم. برای قسمت وقتی گلا رو درست کردیم میخوام دسته درستش کنم، نیاز به چنین نخ فتیله‌ای داریم که پارافین زده باشه. حالا این پارافین ذوب شده رو میریزم داخل یه دونه از این لیوان کاغذی های کوچولو. یه مقدار رنگ آبی بهش اضافه میکنم. و داخل یه لیوان دیگه یه مقدار دیگه پارافین میریزم. و این بار یا بنفش بریزید بچه‌ها یا رنگ صورتی. حالا یا با قاشق یا با اون وسیله چوبی هم میزنم. حالا یه مقدار خیلی کم میریزم رو صفحه کارم. صفحه کارم رو خوب با پارافین مایع تمیزش کردم. اول یکم آبی میریزم، بعد یکم صورتی رو میریزم قسمت کنارش. منتظر میمونم تا خودشو ببره. بچه‌ها من میتونم اینو با خود این ابزار این شکل رو در بیارم، ولی اینکه میخوام بهتون بگم اگه قالبی که از قالب فلزی نخواستین استفاده کنین، خودتون خواستین الگو درست کنین بذارین، این الگو رو یه مقدار این قسمت پشتشو با پارافین مایع چربش میکنم، میذارم روی این پارافینم که این مقدار خودشو بسته. بعد با این ابزار مجسمه سازی که قبلا معرفی کرده بودم دور تا دور اینو برش میدم. که بعد این اضافه اینا رو با قیچی میبرم. تا زمانی که پارافین گرمه میتونین چنین کاری رو میتونین انجام بدین.
حالا اشکال نداره که خود اندازه همین نشه یه مقدار کوچیک‌تر بشه، هیچ اشکالی نداره، فقط تا زمانی که گرمه میتونیم با قیچی این برش بدین. حالا با همین انگشتتون یا اگه سنبه کوچیک دارین میتونین کاملا بازش کنین و حواستون باشه که قسمت این پایینش رو به این صورت خمش بکنین، بذارین این مقدار خودش رو ببنده تا بقیه گلبرگاشو درست کنین و این قسمت وسطش هم یه گود کوچولو میدین و این قسمت پایینش هم به این صورت میذارین شکل بگیره. بقیه هم 4 تا گل، برای هر یه دونه گل 4 تا گلبرگ میخواد. وقتی این گلبرگ ها رو تعداد زیاد درست میکنیم و میذاریم یه مقدار ببینیم حالت میذاریم که خشک بشه، چون پارافینه و حالت شکننده پیدا میکنه، یه شمع روشن کنین و اینو از قسمت بالا یه مقدار فقط بالایش هم باشه، دستتون نسوزه، که یه مقدار نرم بشه قسمت دومش و خود این گلبرگ. نگه میدارم. من میخوام بهتون نشون بدم که بچه ها ببینین چه شکلی نرم میشه. نگاه کنین. میزنیم به قسمت انتهای این پارافین آب شده سبز، یه مقدار نگه میداریم و بعد میزنیم قسمت این پرچم زیر دومش رو اینجوری با دستمون یه آروم فشار میدیم. یه کوچولو هم قسمت سرش رو به عقب برمیگردونیم. 4 تا از این گلبرگ باید دور این پرچم بسته بشه. بچه ها من اولین گلبرگ رو به این پرچم چسبوندم و حالا ببینیم بازم من اینو میبرم بالای شمع، یه گرما بهش میدم، انتهاشو میذارم داخل پارافین آب شده. 4 تا باید در 2 تا دورش بذارم، یعنی دومی رو کنارش میذارم و زیرش رو ببینیم با دستم آروم میگیرم، نگه میدارم اینو به این صورت. ببینید دومی و حالا سومی به این صورت مقدار بالاش نگه میدارم که نرم بشه، که وقتی فشار میدیم نشکنه. ببینید با انگشتم نشون میدم، ببینید نگاه کنین حالت نرم شده. وقتی که نرم شد انتهاشو میذارم داخل پارافین آب شده رنگ سبز و حالا اونم سومی هم کنارش، زیرش رو نگاه کنیم با دستم خوب فشار میدم که قرار بگیره. 4می هم روبروش میذارم کنار همین سومی باشه. باز میبرم بالای شمع، نگه میدارم، زیر رو میکنم، بالا پایین میکنم تا کاملا نرم بشه. میبرم داخل پارافین آب شده نگه میدارم. حالا 4می هم کاملا روبروش با اون انگشتم این زیر این گلبرگ رو خوب فشار میدم، خیلی آروم. این تعداد گلا رو درست کردم، آماده کردم، گذاشتم. حالا میخوام برگ درست کنم. بچه ها این صفحه سیلیکونی که اینجا هستش رو با پارافین مایع با دستمال کاغذی خوب تمیز کنین، بعد پارافین آب شده رو بریزین. منتظر میمونم یکم خودشو بگیره. یکم که رو سطح پارافینمون بسته شد ببینید دست میزنیم، فقط این گرماشو حس میکنم. حالا این قالب برگو میذارم، یه آروم فشار میدم، برگو بر میدارم، میذارم روی این قسمت قالب وینرم و اینو روش فشار میدم. برگمون درست شد. حالا پارافین ذوب شده رنگ سبزو
اینم که نخ فتیله آماده، یعنی آمادهش کردم، نخ فتیله رو پارافین زدم، خوش شد. حالا یه مقدار از انتهای این فتیله رو میذارم داخل رنگ سبز. این قسمت انتهای این فتیله، یعنی به اندازه فکر کنم 7-8 سانتی میشه. وقتی که میندازم داخل رنگ سبز، داخل آب سرد میندازم که یه مقدار این قسمتش ضخامت داشته باشه. فقط یه چند بار این کار تکرار میکنم. بعد که یه مقدار ضخیم‌تر نسبت به این قسمت بالای فتیله شد و گرما و حرارت داره، حالا یکی یکی این گلا رو نگاه کنید. باید فشار بدم به این بچسبونم و اینو میبرم داخل پارافین ذوب شده. قشنگ بهش بچسبه. چندین بار باید این کار تکرار کنیم. بلندی این فتیله رو کوتاه میکنم. انتهای گل رو میذارم، یعنی این قسمتی که ساقه داره میذارم داخل پارافین گرم و بعد اینا رو یکی یکی به این ساقه بلنده آروم فشار میدم تا کاملا بهش بچسبه. همینطور ادامه میدم تا همه گلا به این وصل بشه. انتهاش میذارم داخل پارافین و کنار هم اینا رو قرار میدم. این آخرین گلیه که میخوام اینجا بزنم. نرم میشه، فشار میدم آروم. وقتی که همه گلا رو کنار هم زدیم، حالا به هر نظم و ترتیبی که خودتون دوست دارین نگه دارین تا خوش یکم بگیره. ببینیم فشار میدم که اینجوری بهش متصل بشه. حالا میخوایم قسمت آخر که دیگه یه مقدار کوتاه بشه، پرداخت بشه. ببینید انتهاشو میذارم داخل این پارافین سبز، رنگ سبز باشه، گرم باشه، داخل یه لیوان کوچیک. حالا این لیوان کاغذیه. این انتهاشو فرو میکنم داخل این پارافین گرم. چند لحظه نگه دارین، بعد بیاریم بیرون. خب حالا میذاریم یه کنار. این چاقو رو کاملا گرمش میکنم. میتونین با شمع گرم کنین یا میتونین روی گاز این کار رو انجام بدین. پایین گل رو پرداخت کردم. حالا اون موقع قرار دادن برگ رو یه مقدار گرما بهش میدم که یکم نرم بشه. ببینیم وقتی که بالای حرارت یا گرما نگه میدارم نرم میشه کاملا. وقتی که نرم شد، این پارافین آب شده رنگ سبزی که دارم انتهاشو میذارم داخل این پارافین آب شده که گرمم هست. اون وقت کنار این به این صورت ببینید، نگاه کنید، دو تا برگا رو در دو طرف گل گذاشتم. اضافه فتیله رو با قیچی میزنیم. دوستان، آموزش شمع دستساز گل ادریس هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید و ممنونم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتین برام کامنت بذارید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.